شب 25 مای خدمات مرزبانی قرغیزستان در فرودگاه مناس شهر بشکک شهروندان تاجیکستان را که با پرواز چارتری شرکت هواپیمای سامان ایر آمده بودند راه ندادند. بنا به اطلاع خدمات مطبوعات فرودگاه مناس، با این هواپیما 189 شهروند تاجیکستان و 9 شهروند کشورهای دیگر به بشکک آمده بودند. 9 مسافر خارجی از مرز گذشتند و در بشکک ماندند، ولی 189 شهروند تاجیکستان را از بشکک به دوشنبه پس فرستادند. این هواپیما صبح 26 مای به دوشنبه برگشت. خدمات مطبوعات فرودگاه مناس گفت هواپیما با شهروندان تاجیکستان الکی 2-3 ساعت پس از فرود آمدنش در بشکک عقب فرستادند. کسی از شهروندان تاجیکستان در فرودگاه مناس در نمانده است. میگویند در فرودگاه این در حالی است که قبلا درباره در بشکک در ماندن صدها مسافر تاجیک خبر به دست رسیده بود. مقامات تاجیکستان میگویند آنها درباره بسته شدن مرز قرغیزستان رسما آگاه کرده نشدند و برای پرواز سامان ایر قرغیزستان اجازه داده بود، ولی بدون آگاهی هواپیما را از بشکک عقب گرداندند. ابوبکر شادیف کنسول تاجیکستان در بشکک گفت تلاش کرد تا مشکلی را توسط مذاکرات با مقامات قرغیزستان حل کند، ولی به او گفتند که هواپیمای سامان ایر باید به دوشنبه برگردد. یادآور میشویم که روز 23 مای رئیس کابینه وزیران قرغیزستان اولوغبک معروفوف در ملاقات با ساکنان دهه‌های نزد مرزی ناحیه جان اولای ولایت اوش که با ناحیه لخش تاجیکستان هم مرز است گفته است که مقامات قرغیزستان اخیراً درباره تا زمان حل مشکلات موجوده پوره قطع کردن حرکت توسط مرز دولتی با جمهوری تاجیکستان قرار قبول کردند. این قرار روز 24 مای امضا شد، ولی خدمات مرزبانی قرغیزستان روز بعد گفت که این قرار ربطی به حادثه های آخری خونین در مرز قرغیزستان با تاجیکستان نداشته هنوز بهار سال 2020 در رابطه با پاندمی کرونا ویروس قبول شده بود و حالا دیگر بار جاری کرده شد. در هر صورت طبق این قرار رواهای شهروندان تاجیکستان در قلمرو قرغیزستان حتی به صورت ترانزیت منع گردیده، حتی به انتقال بار و حرکت واسطه های نقلیات توسط مرز دو کشور بند شده است. خدمات مرزبانی قرغیزستان گفت در پی جاری شدن محدودیت ها تنها دیپلمات ها و اعضای عائله آنها همچنین شهروندان قرغیزستان که در تاجیکستان قرار دارند و آن شهروندان تاجیکستان که حالا در قرغیزستان قرار دارند می توانند از مرز عبور کنند. این محدودیت ها در گذرگاه های زمینی قلندو، قیرغوچ، قزلبیل، بردوبه و قرمیق و طور قضیه اخیر نشان داد در فرودگاه های قرغیزستان جاری کرده شده است. این در حالی است که بنابر خیلی گران بودن نرخ پروازها بین روسیه و تاجیکستان بسیار از شهروندان تاجیکی که میخواستند به روسیه پرواز کنند از آنجا به وطن برگردند با نرخ ارزانتر توسط قرغیزستان چپته میخریدند. حالا معلوم نیست که تقدیر چپته های آنهایی که از پیش توسط قرغیزستان چپته خریدند چه خواهد شد. ماجرای آمده بر سر 189 مسافر تاجیک هواپیمای سامان ایر در فرودگاه بشکک در پی مناقشه خونین پایان ماه اپریل در مرز ناحیه اسفرو با باجان غفور و ولایت سوغد تاجیکستان با ناحیه بادکند و لیلک ولایت بادکند قرغیزستان است که با 55 کشته و 240 زخمیش پرقربانی ترین مناقشه نه فقط در تاریخ مناقشه های مرزی تاجیکستان و قرغیزستان بلکه عموما پرقربانی ترین مناقشه در تاریخ نزاع‌های مرزی در تمام آسیای مرکزی دانسته می شود.